یه چی بگم خب بین خودمون میمونه واقعا. من تا الان چیزی گفتم به کسی؟ الان که دارم فکر میکنم چرا گفتی؟ چیه گفتم؟ از یه سپیده رو به محمد گفت. تو نگفتی نگو بهش. من بهت گفتم نگو. فرامرز تو به من گفتی نگو. بگو با خدا گفتم. با خدا گفتم. خدا بزنه کاملا آدم دروغگو سگ هستن. دروغگو سگ نیست، آدم دروغگوه. آدم نمیگی